چینگونش بادکنکی شده. بادکنکی معمولا قارچ می‌کنه. ببین الان چینگون می‌کنه ببینید. این واژه‌هاش هم می‌ذارم اینا. این قارچ. اگه قارچ یه دارو داره به نام نیستاتین. اگه تا قبل از اینکه نیستاتین بدیم، اینو باید چیکار کنیم؟ این قارچ رو این مایعی که تو چینگون هست تخلیهش. این مایعش یه چیزی کنید تخلیهش. کمتر این خب باید داروی نیستاتین بدیم که این دوباره تولید نکنه. این دوباره عفونتش بالا نیست.